یه روز خیلی آروم و بی سر و صدا یه حقیقت تلخ میاد در خونتو میزنه. روزی که میفهمی اون بچه‌هایی که برای بزرگ شدنشون جوونی تو گذاشتی، الان بدون تو هم بلدن راهشونو برن و بدتر از اون انگار دیگه مثل قبل بهت نیاز ندارن. توی این ویدیو از 5 تا قانونی میگم که اگه اجراش کنی نه تنها خودت خرد نمیشی، بلکه کم کم نوع رفتار بچه‌هات باهات عوض میشه. وقتی جوانتری کلاً دنیاتو میچینی دور بچه‌هات. بی صدا فداکاری میکنی، شب بیداری میکشی، از خواسته های خودت میزنی و کم کم خودتو فراموش میکنی. ولی زمان که میگذره یه روز برمیگردی عقب و میبینی همون بچه‌ای که دستش رو میگرفتی و راه رو بهش نشون میدادی الان مستقل شده، داره مسیرش رو میره و تو از ستون خانواده یواش یواش تبدیل شدی به چیزی شبیه یه بار اضافه. این واقعیت تلخ برای خیلی از پدر و مادرها اتفاق میفته و واقعاً یه شوکه. ولی طبیعت زندگی همینه، بیرحمه و همیشه رو به جلو میره. تو این وضعیت برگردوندن احترام و حرمت پدر و مادر نه با داد و بیداد و پرخاشگری ممکنه، نه با التماس برای توجه و احترام. اینجا یه فرمول عمیق‌تر لازم داریم. من از نگاه روانشناسی تحلیلی یونگ این 5 تا قانون رو برات درآوردم. اگه این چیزهایی که برات گفتم آشناست یا میترسی یه روزی بچه‌ها تو رو بدیهی و بی اهمیت ببینن، این ویدیو رو تا آخر ببین. چون قانون 5 میتونه کل رابطت با خودت و بچه‌هاتو عوض کنه. و اگه اولین بار اینجایی و از این جنس حرفای عمیق خوشت میاد، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. بریم سراغ قانون اول. هیچ وقت خودتو تو موقعیت بی احترامی قرار نده. تا حالا شده با کلی شوق و ذوق بری خونه بچه‌ت. دلت براش تنگ شده. شاید چند روز یا چند هفته است ندیدیش. ولی وقتی میرسی میبینی اون حرمتی که قدیما بود دیگه نیست. میخوای از قدیما یه خاطره بگی یا چند تا نصیحت کوچیک که حاصل سالها تجربه و سختی کشیدنه باهاش در میون بذاری. ولی چیزی که میبینی اینه: چشمهای خیره به موبایل، جوابهای کوتاه، بی تفاوتی سردی که پشتش خستگی و بی حوصلگی قایم شده. انگار نه حرفت مهمه نه خودت. بعد ممکنه تو سکوت، تو راه برگشت از خودت بپرسی من از کی انقدر اضافی و نادیده گرفته شدم؟ یه واقعیت مهم وجود داره. احترام چیزی نیست که از بقیه گداییش کنی. احترام از حضور درونی میاد. از اینکه تو با خودت چطور رفتار میکنی و چقدر به بقیه اجازه میدی باهات هر مدلی رفتار کنن. برای همینه که گاهی تنها موندن با عزت از همنشینی با تحقیر شرافتمندانه تره. آدم‌ها، حتی بچت، معمولاً تا جایی مرز رو رعایت میکنن که مجبور باشن. اگه بعد از بی احترامی همچنان سکوت کنی و همیشه در دسترس بمونی، در واقع بهش مجوز دادی که ادامه بده. احترام تو دنیای واقعی وقتی میاد که طرف بدونه اگه از حدش رد بشه، حضور و توجهت رو از دست میده. یه قانون نانوشته تو هر رابطه‌ای هست، حتی اگه رابطه پدر و مادر و بچه باشه. اگه میخوای با ارزش به نظر بیای، همیشه دم دست نباش. کمیاب بودن خودش ارزش میسازه. نیچه یه جایی میگه هر جا یه چیزی زیادی ارزون و همیشه در دسترس باشه، ارزشش تو نگاه بقیه خاموش میشه. وقار و جذابیت تو اینه که آدمی باشی با دنیای خودت، برنامه‌ها و مشغله‌های خودت. نه کسی که همیشه آماده است هر وقت حوصله بقیه سر رفت بیان سراغش. وقتی بخشی از زمان و زندگیت رو برای خودت نگه می‌داری، بقیه یاد می‌گیرن برای به دست آوردن وقت و توجهت تلاش کنن. پس اولین قدم برای برگردوندن احترام اینه: اون جاهایی که تحقیر میشی کمتر حاضر شو. کمتر در دسترس باش. نه از روی کینه، بلکه از روی احترام به خودت. قانون دوم، محبتی که فاسد میکنه. ما وقتی یکی رو از ته دل دوست داریم، به خصوص بچه هامونو، خیلی راحت برای هر رفتاری یه بهونه پیدا میکنیم. بیادبی رو میذاریم پای استرس، بی‌تفاوتی رو میذاریم پای تیپ شخصیتی. دیر جواب دادن و سرد برخورد کردن رو میذاریم پای زندگی شلوغ این روزاش. ولی کم کم بی احترامی میشه شوخی روزمره، تحقیر میشه عادت و زخمی شدن تبدیل میشه به یه بخش عادی از روتین زندگیت.
مثلا فرض کن یه شب خسته از سر کار برگشتی خونه پسرت. سر میز شام حوصله نداره، تند و عصبی جواب میده، وسط حرفت میپره، تو همونجا دلت میشکنه. ولی جلوی بقیه لبخند الکی میزنی و میگی ولش کن. سر و کله زدن با این همه مشکل اعصاب براش نذاشته. بعد شب که برمیگردی خونه، توی تخت خواب اون صحنه‌ها رو تو ذهنت عقب و جلو میکنی. چشمات خیس میشه. ولی باز به خودت میگی خب جوونه دیگه. من زیادی حساسم. این همون جاست که محبتت داره تبدیل میشه به ابزاری برای تحمل هر چیز. تو در ظاهر مهربونی، ولی در عمل داری به خودت و به اون یاد میدی که بی احترامی هم جزو پکیج رابطه است. یونگ میگفت ذهن ما آدما برای اینکه با درد روانی مستقیم روبرو نشه، میاد واقعیت و دستکاری میکنه. یکی از خطرناکترین شکل‌هاش هم انکاره. یعنی یه چیزی جلوی چشمته ولی نمیخوای ببینیش چون پذیرفتنش خیلی سنگینه. ولی انکار درمان نیست، فقط درد رو عقب میندازه. هرچی بیشتر رفتار بد و توجیه کنی، صحنه‌های تحقیر کننده تری در انتظارت خواهد بود. بدتر از همه اینه که وقتی توجیه میکنی، عملاً داری به بچت یه درس اشتباه میدی. اون ناخودآگاه به این باور میرسه که پدر و مادر همه چیزو تحمل میکنن و این یه باور سمیه، چون هیچ کس برای تحمل بی‌نهایت ساخته نشده. تو رابطه والد و فرزند، اگه والد همیشه حاضره، همیشه میبخشه، همیشه ساکته و همیشه خودش رو آخر صف میذاره، توی ناخودآگاه بچه این والد تبدیل میشه به یه منبع تموم نشدنی، مثل هوا. یونگ یه جایی میگه وقتی از ترس از دست دادن به بقیه زیادی امتیاز میدیم، اونا رو فاسدتر میکنیم، نه مهربونتر. یعنی وقتی هر رفتاری رو میبخشی و هر بی احترامی رو توجیه میکنی، ظاهرش اینه که من خیلی مهربونم، ولی ریشش مهربونی نیست، ترسه. نتیجهش این میشه که طرف مقابل کم کم یاد میگیره من هر کاری بکنم این آدم هست، همیشه هست، همیشه میبخشه. اینجاست که بچه‌تو بدون اینکه خودت بفهمی کم کم تبدیل میکنی به یه آدم سوء استفاده‌گر و حق به جانب و توی ناخودآگاهش یه احساس سلطه و برتری ساخته میشه. یونگ یه جای دیگه هم میگه هر جا مرز نباشه سردرگمی روانی به وجود میاد. مرز داشتن یعنی دیوار کشیدن دور خودت؟ نه. مرز یعنی یاد دادن به بقیه که چطور باید با تو رفتار کنن. واقعیت اینه که خیلی از بچه‌ها مرزها رو زیر پا میذارن چون هیچ وقت براشون مرز روشن و مشخص تعریف نشده. مرز گذاشتن یعنی تو عملاً این جمله رو بگی که این استاندارد منه توی رابطه. این نهایت اینه که من اجازه میدم باهام اینطوری رفتار بشه یا نه. پس وقتی بی احترامی میبینی یه جا باید وایسی و خیلی ساده، آروم و محترمانه بگی وقتی اینجوری باهام حرف میزنی حس بی احترامی میکنم. اگه ادامه پیدا کنه دیگه تحمل نمیکنم. دوستت دارم ولی اجازه تحقیر و بی احترامی نمیدم. این جمله ساده هم به خودت احترام رو برمیگردونه، هم به بچت یاد میده چطور باید با تو رفتار کنه. حواست باشه، محبتی که بی‌مرز داده میشه، دیر یا زود شروع میکنه به فاسد کردن رابطه. قانون سوم، عشقو به بدهی عاطفی تبدیل نکن. خیلی از پدر و مادرها یه جایی توی زندگیشون بدون اینکه خودشون بفهمن از دوست داشتن آروم آروم وارد فاز التماس دوست داشته شدن میشن. شروعش خیلی نامحسوسه، با چند تا جمله ظاهراً ساده. یادت هست بچگیت برات چقدر سختی کشیدم؟ من همه چیزمو برات گذاشتم، تو یه زنگ نمیزنی؟ و غر زدنها و گله های از این دست. شاید ظاهرش شبیه درد دل باشه، ولی زیرش یه پیام پنهان داره. تو بدهکاری، تو باید جبران کنی. ولی عشق واقعی هدیه است، نه فاکتور طلبکاری. وقتی عشق زنده باشه، خودش مثل یه رود راهشو پیدا میکنه و جاری میشه. لازم نیست هلش بدی. لازم نیست هر روز با پتک بری ببینی هست یا نه. یونگ میگفت هر کسی یه ظرف روانی داره. یعنی یه سطحی از بلوغ، خودآگاهی و ظرفیت دریافت. بعضی‌ها حتی بچه‌های خودمون
ظرفیت دیدن و گرفتن تمام عشقی که بهشون میدیم رو ندارن، چون هنوز توی مرحله دیگه از رشد روانی گیر کردن و زمان و تجربه بیشتری لازم دارن تا یه سری چیزا رو بفهمن. گاهی هم خود زندگی یه چیزهایی رو بهشون یاد میده که ما هر چقدر حرف بزنیم نمیتونیم منتقلش کنیم. نگران نباش، زمان معلمی بیرحم ولی عادل. اونا هم یه روز پیر میشن، با بچه‌های خودشون روبرو میشن. اون وقت یادشون میاد تو چطوری محکم و با عزت وایستاده بودی. وقتی میبینی توجه نیست، به جای اینکه بهش یادآوری کنی چقدر براش زحمت کشیدی، برگرد و خودت رو از این معامله عاطفی بکش بیرون. از امروز هر جا خواستی با جمله برای تو چی کار کردم محبتت رو تحویل بگیری، همونجا ساکت شو، چون اون لحظه عشق داره تبدیل میشه به بدهی. اینجا میرسیم به یه خطای دیگه که خیلی از پدر و مادر رو توش گیر میافتن. اونم اینه که زیادی خوب بودن احترام رو میکشه. حتما دیدی پدر و مادرایی رو که کل زندگیشون رو میریزن پای بچه‌هاشون. همه چیزش رو تأمین میکنن، همیشه در دسترسن، هر وقت زنگ بزنی هستن و تا جایی که میتونن راه رو براشون صاف میکنن. مثلا بچه میگه مامان لازم نیست اینقدر زحمت بکشی، خودم بلدم این کار رو انجام بدم. ولی اونا باز میرن جلو که انجامش بدن، چون فکر میکنن اینجوری دوست داشتنی تر میشن. و تهش چی میبینن؟ بچه ها نه تنها قدردان نیستن، بلکه خسته، بی‌حوصله و طلبکار هم میشن. چرا؟ چون دیگه هیچ جایی برای چالش و تلاش نذاشتی. اون مطمئن شده هر رفتاری هم بکنه همه چیز همچنان براش مهیاست. حقیقت اینه وقتی یکم عقب میکشی و میذاری بقیه وزن نبودنت رو حس کنن، تازه دوباره ارزش حضورت رو میفهمن. البته این به این معنی نیست که مهربونی رو بذاری کنار، ولی مهربونی بی‌مرز هم به خودت آسیب میزنه هم به اونا. برای اینکه هم مرز داشته باشی و هم هنوز خواستنی بمونی، باید یک کار عمیق‌تر هم انجام بدی و اون میرسه به قانون آخر، قانونی که از همه مهمتره. قانون پنجم، فراتر از نقش پدر یا مادر بودن زندگی کن. خیلی از والدین سالها هویتشون رو فقط روی یه نقش میسازن: من مراقب، من فداکار، من نانآور. تا یه جایی این سالمه. بچه وقتی کوچیکه واقعاً به این حضور و مراقبت دائمی احتیاج داره. ولی مشکل از جایی شروع میشه که این نقش از مسئولیت تبدیل میشه به تنها تعریفی که تو از خودت داری. اگه یه روزی یکی ازت بپرسه خودت چی؟ تو چی دوست داری؟ تو جدا از مادر یا پدر بودن کی هستی؟ یهو میبینی هیچ جواب قانع کننده‌ای نداری. انگار کل وجودت تو نقش مادر یا پدر بودن آب شده و رفته. یونگ میگفت خیلی‌ها از نظر روحی بیمار میشن چون ارتباطشون رو با مرکز خودشون از دست میدن. سالها دور بقیه میچرخن: بچه، همسر، کار، مشکلات، و یادشون میره خودشون هم یه دنیای درونی دارن که باید تغذیه بشه و هر چیزی که تغذیه نشه کم کم میمیره. از اینجا به بعد یکی از بزرگترین کارهایی که میتونی هم برای خودت و هم برای بچه‌هات انجام بدی اینه که یه زندگی مستقل بیرون از اونا بسازی. یعنی چی؟ یعنی جمع دوستانه خودت رو داشته باشی، به آدم‌های جوان‌تر که واقعاً گوش میدن یه چیزی یاد بدی، یه مهارت تازه یاد بگیری، یه باغچه کوچیک بکاری، از ته دل بخندی، آروم برقصی، بری کتابخونه، زیر درخت بشینی، دوستای جدید پیدا کنی، مسافرت بری و تو سکوت یه لیوان چای بخوری و لبخند بزنی. یونگ میگفت بزرگترین دگرگونی‌های روح توی سکوت و تنهایی اتفاق میفته. دقیقاً وقتی دنیا از ما رو برمیگردونه، ما دعوت میشیم که به درون برگردیم تا اون کرامت و جایگاهی رو که سالها فراموشش کرده بودیم دوباره پیدا کنیم. یه ارزشمندی که به تشویق و تایید بقیه وصل نیست و یه عشقی که از خودت شروع میشه و دیگه لازم نیست برای به دست آوردنش گدایی کنی. حالا بذار یه چیز خیلی امروزی تر هم بهت بگم. اگه 50 سالگی رو رد کردی، حتما یه سقف امن برای خودت داشته باش. یه جایی که با همه مشکلات بتونی توش نفس بکشی و آروم بگیری.
جوونی وقت کرایه دادن و اینور اونور شدنه. ولی بعد 50 سالگی استرس کرایه فقط یه بار روانی سنگینیه که فرسودت میکنه. خونه فقط یه 4 دیواری نیست. یه قلعه ذهنیه که توش احساس امنیت و آرامش میکنی، حتی اگه بقیه دنیا نسبت بهت بی تفاوت باشن. پس اگه بخوام خلاصه کنم، خودت رو از موقعیت بی احترامی بکش بیرون، محبتت رو مرزدار کن، عشق رو بدهی نکن، از زیادی خوب بودن دست بردار و برای خودت هم زندگی بساز. حالا نوبت توه. بهم بگو تا حالا شده بچه‌ها جوری باهات حرف بزنن که حس کنی اون احترامی که انتظار داشتی نیست؟ تو اون لحظه ها چی بیشتر از همه بهت کمک کرده که عزت نفست رو حفظ کنی؟ تجربه‌هات رو تو کامنت ها بنویس، هم برای من مهمه، هم برای بقیه پدر و مادرایی که این ویدیو رو میبینن و نمیخوان حس کنن تو این مسیر تنها هستن. بیاین با هم بیشتر دربارش حرف بزنیم. اگه این ویدیو برات دردناک ولی آشنا بود، بدون تنها نیستی. لایک کردن این ویدیو و سابسکرایب کردن کانال کمک میکنه این حرفها به گوش پدر و مادرای بیشتری برسه که الان دقیقاً تو همین وضعیتن.